وجا حرکت دیگه بار جنگی عوض کنه نی وجا همشی لندهور جایپور همشی اتکا وجا یکا دیگر پاوچ رامانه این کتگو و شهر دن پاوجا آرشت منصر آیگ لندهور بیتن که گرد چسب بیتش شیر سپاه سرندیپی پیدا بیده جایپور چون 110 گز کد لندهوری دیده چه حیبت آیی ترسته و چه آیگا وطی پشومان بیده چون نظر لندهوره به سپاه سرندیب کپته گرزی 750 منی کشته نعره جته من لشکر جایپور کپته لشکر طاقت نیاورده و تدکنه در حصار اتکنه لندهور هرگاه حمله کند 3-4 سوار و یک گرزه کشید تو جایپور و لشکر در حصار اتکنه 12 دروازگان بستگان خندقان پر آب کتگان لندهور چون به کنار خندق اتکه چه پیل پیاده بیته دامان زر وتی چاپ کده در میانی جته و اول گرزی با آه طرف کندکی دور داده بعد وط سیٹ کده چه خندق آه طرف کپته گرزی وتی زورته چیر سوارد که گرزی دور سر و ترینته هنچین در برج سار سرندیب جتگی که تمام به زمین کپته لندهور در شهر درد که مردمی تمام کشتن چون که من پیش آی رفتم گوشتگو علامان لندهور ورشد به کدام شرط امان لوٹه گوشتگو به من فرمان بردار 7 اقلیم نوشیروان به نکبادو هر که پادشاهی دانته آی دانته تو در جزیره که تا ادا 3 پرسنگ هستین و اتکگه من کیفیت وتی نوشیروان لکته اگر ترا پادشاهی دانته تو پادشاه به اگر منا داتی من شاه بیم لندهور گوشت عجب خبر بیهوده گوشه تو عقل ترا نی این تخت اول مال من بوده تو با تقلب صاحب بیتگه و منا 25 سال ما چای لکنو ما زندان ایر کده چون حیات منی باقی منطقه بیته ما منطقه و نجات حاصل کده این زمان بطور رحم کنگا الا ترا همه زمان ذره ذره کده تو لیکن نوشیروان به تخت پت من چه اختیاری هسته من تخت پت وتی به زور بازوان گفته تو در آ جزیره برو شکایتنامه به نوشیروان عادل بنویس اگر شاه عادل ادا بیه پوست چه کله آیم در کنو اگر چه هر کس بیبیته که منا پادشاهی دانته زید برو دنا برو وگرنه ترا گوشماری دو که عبرت ایدگرانی بیوی من هم چه ترسا شهر دنا اتکم در جزیره 30 فرسکی مقیم بیتگم شکایتنامه به درگاه دیمان داده هنو معلوم بندگان حضرت شاه وی اگر چاره هستیم به ایشان تو بکنه فال مرا وگرنه یقین زانو که لندهور خیال سرکشی هستینی که چند روچم ملک ایران توران هم گریته چون نوشیروان تمام عریضه شهبال شاه گوش داده که جاگه پادت که و در خلوت رفته بختگی پیش وقت لوٹته گوشتی ای وزیر چه چاره سازه بختیار سگ مردار خار بی اپای گوشته ای شاه اول گستم که به لندهور نامزد فرما بعد چای امیرمزه به شعبه هم که روته اگر گستم لندهور کشت چه بهتر وگرنه بعد چای حمزه رو که آیا لندهور گو جنگ کن یکی چاه هم بیشک کشک بیته
هر کدام که زنده ماند گستما باید به حیله کشی خواهد کشیدی. نوشیروان گوشت چون گستم ماین کنو حمزه هجبر نرو. وقت که گوشت ایشا به حمزه مگوش که گستم روانه کتا. من گستم تعلیم کنو سوچیدم که چون پادشاه حمزه طلبتا لوٹتی و گستم بارگاه کهتیم وشید چون که حمزه در این بارگاه بیتیم من هجبر نیام. پرچه که من بهرام خاکان آورته لندهور چه بهرام زوری کشتر نیستیم. منا پرچه به لندهور نامزد نکنی. هرگاه منا دیم داته پا ما وگرنه هر جا که منا خوش کهتیم من روم ادا هم نیام. پادشاه گوشته اگر ترا خوش نیتین چه امیر حمزه در این مهم تعیین کنو. این کار هم تردم چطور بر نیتین گستم این خبر آشفته به جانب سرندیب روانه بیته. این قرار گوی یکا دیگر ایر کده. پس روچ دیگه شاه به تخت نشته جمله وزرای حاضر کدگن. نوشیروان گوشته ای وزیر بنظیر خواجه بزرگمهر حکیم منا مهمی هستن که چه لندهو را پیشت که جست کنو. خواجه گوشته به جان شاه بجوز امیر حمزه هیچ کس جواده آیه برنه. شاه گوشته ای وزیر اگه حمزه سر لندهو را بیاری شایسته مزانو که دوتگه وطیگه مرنگار به جنینی آیه دام به شرف دامادی آیه ما مشرف ترینو. خواجه بزرگمهر گوشته اگه که پادشاه اود وقت محکم بدار که من امیر حمزه لوٹاینو. شاه گوشته پس مطابق دین و ملتشان نامه بینویس. خواجه بزرگمهر کلم به دسته گرفته نامه لکگی آغاز کرده. اول گوشی به نام لات و خداوند صندوق زنگبار آیین پریدون. بعد شایع نوشتی که فرزند عزیزم شایسته درگاه شهنشاه امیر حمزه به عبدالمطلب بزن آگاه به که مهمی پیشت که چه لندهور و نامه شعبال شاه ناکوگ آیه به میواسه شکایتی رسین تا همه پیما حضور فرزند لوٹک بیتا ترا لوٹام. باید بیای که بگندگه پرمان هما ساعت متوجه بار عالی معلی بیوه. و بعد وجه بزرگمهر کتابتی هم چه جانب وقت نوشته که ای فرزند عزیز بلکه بهتر چه جان سلاله پاک اعظام و نتیجه پیغمبر گرامی اسماعیل علیه السلام نامه هستی که جانب بزرگمهر حکیم به حمزه عرب بزن و آگاه به که پادشاه به جنگ 12,000 جزیره سرندیب پیشد که شعبال شاه هم آیی به درگاه جانپناه شکایتی کته. هنچو که سم شریف بیتن رسک بزن به سبب فرزندی طلبته به حضور کل ارکان دولت به زبان مبارک گوشته اگر حمزه لندهو را بیاری من دختر و وطیگه به مهرنگار به عقد آیی در کارم و تاج مفاخرت به سر آیی کلم. ای فرزند برسگه نامه من بر روی به این حدود بیا. هر دوی نامه به کاسته دادن کاسته به تعدیل هرچه تمام تر به جانب امیر حمزه روان بیته. پس گستم لین عدوی مبین پادت که گوشتیگه ایشا اگر حمزه در ای بارگاه بی من نمانم مگر من چه حمزه چه کمترم. هر مهم شاه بیته با آخر مرسینده مگر بهرام خاکان چه لندهور کمتر بیته که آیا بستگم و درگاه مولا آورتگم. اگر شما مراد در این مهم منا در این مهم دیم نده من ود در این مهم روم.
یا آکه هر جا منا خوش بیه همان گرون. شاه گوشت ای روسیا وات زانه من در ای سفر امیر حمزه معین کده. گستون چه بارگاه در نارفته با 2000 سوار چمدان کوچ کده و راه سرندی پیش گرفته. چهار طرف چون کاسته نامه شاه و نامه خواجه و بزرگمهر به امیر حمزه رسینده. امیر نامه چکتگم وانتگم بس سر و دیده یر کتن فلحال چهوده کوچ کته نزدیک مدین رسته. شاه خبر رسیده که امیر حمزه که شاه آیه استقبال کته. امیر حمزه چون شاه دیده چسبا چیرات که و شاه هم چسبا و تیر کپته. امیر حمزه بود که را گفته آیی هم باز نوازش کته. امیر حمزه به دست وقت خلطی پوشینده یعنی انامی داده. پس به شهر عاد کردن. شاه تخت و وجه که خسروی جلوسی گوشته. امیر حمزه به کرسی سام نریمان نشته. شاه گوشته ای فرزند چه برای تو گستم چه بارگاه وتی در نام کده. امیر حمزه عرض کرد نباید چوتو بکنه پرچه که آیی هم چه خدمه پادشاه هستیم و تمام آرتا وارتگه. بعد ساکیان سیمین وجه ساک و زرین گردش در آرتا مطربان خوش آوازه داپ و چنگ و ڈول ساز سرنای جتا واجه. هر یکی جا به جای وقت خبری شروع کتا. شاه اشاره به سوی آن ناپاک مردار خوار بختیار کتا که نامه شهبال شاه بیار. بختگاه نامه پیش آورده. شاه نامه به خواجه بزرگمهر مرمت کتا. بزرگمهر تمام نامه اول تا آخر به صورت بلند قرائت کتا. پس شاه به جانب بختر نظر کتا گوشت که ای بدبخت منا مهمی که چلنده را پیشت کرد در ای جنگ که راه بدم. بختگاه گوشت ای شهریار قبل چه ای هر مهمی پیشت که گستم معین کتا و آی چه ای درگاه مایوس بیته. شجاع جهان مرد میدان حلقه فگن گوش سرکشان امیر حمزه بن عبدالمطلب جهان پهلوان ناچار به سرکوبی و خسرو لندهور دیم بده. بجز پهلوان جهان که اینکه مهمه یعنی چه بکن حمزه ورچه بنایت الهی و یمن دولت پادشاهی این مهمه انشالله چست کنم. من لندهور بسته به درگاه جهان پناه کارونی اگر چشون نکو چه پشت عبدالمطلب نیوم. بعد شاه و بانک بلند گوشت که ای شاهان و ای شاهزادگان وزیران و ندیمان و حکیمان و ای عمر و میه ای گردان عرب تمام گوش بدر. اگر حمزه سر لندهور بیاری من دوتگا وطیگا مهرنگارا با آیا مرمت کنم و به شرف دامادی آیا قبول کنم. خواجه بزرگمهر اشاره کتا امیر حمزه وطار و پای شاه دورد طلب شادی جتگه و عمر امیه رقصی کتا ورچگه امیر حمزه دامادی پادشاه کشور ترا مبارک ببی. بعد امیر حمزه هما ساعت عمر مادی کربی فرمان داده که تدارکا لشکرگا ببندی. پس امیر حمزه چه شاه رخصت طلبته و خواجه بزرگمهر خلط فاخره و تاج زربافته با یا در و جواهر داتا طلبی کتا. عمر امیه هم پوشانتی امیر خوشحال بیتا. شادمان شاه ودا کتا چه بارگاه دانات کنا. بعد چه آیی خواجه بزرگمهر دانات که دست امیر گفته در لوگا وطیگا برتگی وچه ای فرزند در پی مهم مشکلی مرا وگه مرچی در خانه من مهمان به تا با یک دگر کم که خبر کنی. حمزه همراه خواجه و لوگا خواجه بزرگمهر رفته تمام وارده و تمام وارده چون که در تمام پاره بیتن خواجه بزرگمهر امیر حمزه در اتاقی برده گوشتگی مرچی من و تو در خلوت شراب واری مقبل بن حلبی هم بگوشی که بیایده و دیگران را آمده که شما
در بارگاه فرزند عزیزم عمر امیه شراب باره سیاوش هم گوشما بی. بعد شراب آورتگا بزرگ را دارو بیهوشی در شراب توکا کتا با امیر حمزه وارنتا. چون امیر حمزه بیهوش بیتا بازو امیر حمزه برتگی بشکافتگی یا شاموره من بازو امیر حمزه ایر کتا هنچو پتا دودکگی گویا شگاپی نبیتا چیزی ایر کتا یا نه. و دی میگو مقبل به نحل بیا کتا گوشتی ای مقبل این سر را مخفی بدار. اگر کسی در سرندیب با شاموره حاجتی کپ چه بازو امیر حمزه دنه بیار بایه بده. مقبل هم عرض کتا به چما. بعد خواجه بزرگ مهر امیر حمزه با هوشا آورده و ای ودای کتا. پالوان چه مدن کوچ کتا به هر منزلی که رستگن تمام راه خراب دیدگن. پرچه که گستون بدبخت تمام راه خراب و ویران کده بیدگن تا با امیر حمزه مشکت باز که رسته که امیر حمزه چه خبر نبیده. چون که امیر حمزه در کره دریای که رسته تمام گذرگاه دریای خرابی دیدگن و هیچ کس در اودا نبیده. عمر امیه طلبی کده راه چاره چیه؟ یا عمر امیه چه بارگاه دنات که گردش کنان رفتت ناگهان به حوزه رسته که در کره حوزه حجره بیده. داخل حجره بیده پیر دیتی که اومده نشته دیتی جست که تو که پیره ورچه من ملاحیون. عمر امیه ورچه بیابان خراب پرچه اختیار کده. پیره ورچه گستم عشق زرین کیش در همداد که و چه ما کشتی باز گفته ما را گوشتی که چه ادا بته چه ای مقام دور ببی پرچیا که در پشتا منگه لشکری ظالمه کهتے شما را اذیت کنتے بی واسطه تمام تدکگن بیابان گفته. عمر امیه گوشته گستم دروغ گوشته بلکه آئی دشمن تمام عالم هسته دگل باز و بدکردار و بیشرمی هسته که شما را ترسیندگی. حالا شما را چندان زر بدم که گستم فراموش کنی. کسی دیگه هم چه ملاحان در بیابان هسته بطلب تا شما را نزد داماد پادشاه هفت کشور نوشیروان به نکبات ببرم. پیر ملا بانک با ملاحان ناخدایان جتا به اندازه 100 ملا چه بیابان ظاهر بیدگن. عمر امیه اشان زورته به نزد امیر حمزه آوردگن. تمام کیفیت گستم به امیر بیان کدگن. امیر حمزه گوشت نوشیروان عادل منا با کاری دینده هنو ما را چه دریا چطور گذر کنی. ملاحان گوشت ای امیر هیچ باک مدار ما ترا با آسانی چه دریا عبور دهیم. پس امیر ملاحان یگان به در رو زری داتگن که ملاحان تمام خوشحال بیدگن و کشتیان وطی ما آب توکا دور دادگن. چون احسان امیر حمزه دیده گوشتی ای جهان پالوان 40 روز هستیم گستم در ادا اتکا رفته ما شما را چه راهی بریم که پیش چه گستم به سرندیب برسه. پس به طالع سعد امیر حمزه به کشتیا نشته و گردان عرب هم به کشتیان نشتگن. ملاحان بادبان کشتگن لشکر امیر حمزه ما کشتیان یدگه نشتگن. 20 ملاح در کشتی امیر حمزه سران نشته بودن باقی در کشتیان لشکری نشتگن و چاودا روان بیدگن. ملاحان به سخاوت امیر حمزه دعا به جان امیر حمزه کدک خوش و شاکر بیدگن خوشحال بیدگن. بعد چایی چند روز من جزیره رستگن. عمر مهدی عرض که جهان پالوان و ملاحان دستور فرمان که در این جزیره بروی تماشا کنیم. ملاحان گوشته در این جزیره مرکز دوال پاهان هستیم پرود میای. عمر مهدی گوشته پرود کنیم که درختان میوه باز هستیم حیف هستیم که در این میوه هم مورین. ایشی گوشته چه کشتی چیرات که
چیرات که و روان بیتا در جزیره تماشا کنگا بیتا و میوه وارتا که ناگهان امیر کبیر و در زیر درختی رسیدید که پیر نشته جست کتا ای مرد تو که ادا چه کنه؟ پیر ورچه من همراه تجاری به جهاز سوار بیتم چون در این جزیره رستگم منا مرضی عارض بیتا و تجار منا همدا ایر کتا رفته انو من چه زحمتان بیماری راحت بیتم لیکن چه شدی کیا هلاک من بگو ای مرد تو مهربانی بکن مقداری چه میوان درخته به من بده که من طاقت نی من میوه بچنو امیر حمزه نزدیک بیده تا میوان با آیا بده که آیا برجست جتا و بگردن امیر سوار بیده پادان وتی هنچو در گردن بنده پهلوان پیت کنه هر چند پهلوان زور جتا دوال پاد وتی دور نکتنه چای گردن آچه نتون تگی دوال در گردن امیر حمزه پیچته امیر نزد یاران که ای بلا چه گردن آیه دور بکنه چون پیشت که دیدی که تمام همه بلا تو گرفتاره متوای حیران بیده هر جا که دوال پادام لورتا آها برتگن و آسان تا چنتگنده امیر حمزه و گردان عرب عاجز بیتگن عمر امیه با امیر حمزه ورسه ای پهلوان ای بلایی که ما را پیشت که ای سبب شانی هم شکم بزرگ بیته امیر ورچه ای دوست ای هم حکم خدا تعالی بیته عمر مادی فکیر چه کنده عمر امیه ورچه من سزای ای انتقامه چه عمر مادی حتما گرونی و پس عمر مادی به دول پادانی وقتی ورچه که ای پیرمرد برادر تو به سبب پربه اسبی زنده اسبی آیا بگش که اسبا وطیگه در مقابل منیگه بتاچین دول پادا عمر امیه که اشکتا گوشتگی با آیا بگش پس هر دومی تاچین عمر امیه چون باد پیما راه رفته عمر مهدی در عقب آمنده رفتی نکتا زن دیویده دول پا همه پیما وجه تپاچه کتا تتکنه ایده مادیمه که ای پربم ایتی اسب زنده اسبی یعنی گردنا سوار بیتگه نه این دوال پا هستن یه مریضی یعنی مردم همش مردم گردنا لچه نه تتکنه امیر حمزه در حال تبسمی کده با مارو ای ورچه ای دوست چه بکنم که چه کار و کردار من مادیه که ما را ای روچه پیشت کن عمر یه گردش کنن در جای رسته که انگور بازین در آبا رتکه بیتگه و چر روچه بازین تابگه می آب جوشگه لگده جوش ورگا عمر امیه به دول پادان وقت گوشته بننده ده کم که چه آبا باره من قدرت پرامان بی تا ترا بتاچینو باز دول پای ورسه یا آب ورگی نه و کسیش نوا عمر امیه ورسه هر چه بی افسوس اگر سه کتره تو چه یا آبا باره پادان تو چوب پادان من بینده دول پا ورسه اول تو بور بعد به من بده عمر امیه نشته چه آپی که وارته بعد به دول پای وارنته چون که دول پا دا که وارته هم بیوش بیته و پا دایی سست بیته عمر امیه پا دول آهسته چه وقتی گردنه دیر کتگه و در زمین دورده بعد نزدیک امیر حمزه رفته پهلوانی برسه اول یاران خلاص کن بعد نزد من بیا پس عمر امیه دول پا درو برتگه هما گرمه آب کرده کم که آب چما آبانش وارین تگن تمام یاران که نزد امیر اتکن پهلوان دول پا چه گردن وطی گبته به زمین نجده عمر امیه ورسه ای جهانگیر تا ای زمان پرچه تو آئی نکشته پهلوان ورسه باز کوبتون کتا لورتگم آیا بکشم نتوانتگم تا در نرسد وعده هر کاری که هست سودت ندهد یاری هر یار که هست
توستی ما کتاب ماشاءالله وای انگر اوگین داستان واجه دول پایینگاهی توصیه تمہارا وجہ شب بیلی شپی حلاس من چکتا جمع علامت جنو دام دا سلامت پاتی دشمن دکتتی اللہ میرے اللہ